همه تصور می کنند حجاب و پوشش زنان ایرانی فقط به دوران معاصر برمیگردد، اما حقیقت شگفت‌انگیز این است که این داستان پیچیده از امپراتوری‌های باستان تا انقلاب‌های بزرگ قرن‌ها در تاریخ ایران تنیده شده. من در این ویدیو با استفاده از منابعی که در تصویر مشاهده می‌کنید نگاهی عمیق‌تر به این موضوع خاص داشتم. با من همراه باشید تا در پایان این ویدیو پرده از راز حجاب و پوشش زنان ایرانی در طول تاریخ برداریم. در دوران هخامنشی پوشش زنان تنها به زیبایی و موقعیت اجتماعی محدود نمی‌شد، بلکه عمق و پیچیدگی خاصی داشت. ایدئولوژی هخامنشی که بر پایه زرتشتیگری و ارزش‌های پادشاهی استوار بود، پوشش زنان را به عنوان نمادی از پاکدامنی و نظم اجتماعی معرفی کرد. زرتشتیگری به اصولی چون نظم، پاکی و اطاعت از اراده اهورامزدا تأکید داشت و این اصول به طور مستقیم بر نوع پوشش زنان تأثیر گذاشته بود. در بخش بعدی در مورد حمله اعراب به ایران و تأثیر آن بر پوشش زنان ایرانی صحبت می‌کنم. قبل از آن حتما ویدیو رو لایک کنید. با حمله اعراب در سال 651 میلادی و فروپاشی امپراتوری ساسانی، ایران وارد دنیای جدیدی شد که تغییرات شگفت‌آوری در پی داشت. از جمله در نحوه پوشش زنان، ورود اسلام به ایران در کنار تغییرات سیاسی و اجتماعی، مفاهیم و ارزش‌های تازه‌ای به همراه آورد که به تدریج در پوشش زنان تأثیر گذاشت. اعراب مسلمان با تأکید بر آموزه‌های اسلامی حجاب را به عنوان یکی از اصول کلیدی دین معرفی کردند. حجاب که نشانه ای از تقوا و اطاعت از دستورات الهی بود، به سرعت در جامعه ایرانی جا افتاد. در آغاز زنان ایرانی همچنان از پوشش‌های سنتی خود استفاده می‌کردند، اما به تدریج تحت تأثیر فرهنگ جدید پوشش آنها به سمت لباس‌های بلند و کاملاً پوشیده تغییر کرد. با گذر زمان حجاب تبدیل به نمادی از هویت و فرهنگ اسلامی شد و به بخش جدایی ناپذیر از زندگی زنان ایرانی تبدیل گردید. در دوران عباسیان با انتقال مرکز خلافت به بغداد و تأثیرگذاری برجسته فرهنگ ایرانی، پوشش زنان ایرانی به طور کامل با آموزه‌های اسلامی هماهنگ شد. در دوران قاجار پوشش زنان ایرانی به شدت محافظه‌کارانه و سنتی بود. زنان با چادر و روبنده‌ای که به وضوح به پایبندی به ارزش‌های مذهبی و فرهنگی اشاره داشت در جامعه حاضر می‌شدند. اما با آغاز دوران پهلوی همه چیز دگرگون شد. رضا شاه با هدف مدرن سازی و بروز کردن کشور سیاست‌های جدی را در پیش گرفت که یکی از جنجالی ترین آنها کشف حجاب اجباری بود. این تغییرات طوفانی در جامعه ایرانی به پا کرد. رضا شاه با هدف غربی سازی به زنان دستور داد تا چادر را کنار بگذارند و از لباس‌های مدرن تری استفاده کنند. این اقدام نه تنها با مقاومت شدید جامعه سنتی مواجه شد، بلکه به یکی از نقاط عطف مهم تاریخ معاصر ایران تبدیل شد. البته لازم به ذکر است رضا شاه این فرمان را از خانواده خود شروع کرد و هیچ استثنایی قائل نشد. زنان با سبک جدید پوشش از جمله مانتوهای کوتاه و بدون حجاب وارد صحنه اجتماعی شدند. این تغییرات به شدت بحث برانگیز بود. به این ترتیب دوران پهلوی عرصه‌ای شد برای تلاقی سنت و مدرنیته که تأثیرات عمیقی بر هویت و نقش زنان در جامعه ایرانی داشت. پس از انقلاب اسلامی 1357 ایران وارد دوران جدیدی شد که پوشش زنان به یک الزام قانونی تبدیل شده بود. در این دوره چادر، مانتو و روسری به عنوان پوشش‌های رسمی زنان معرفی شدند و به طور جدی در زندگی روزمره آنها گنجانده شد. این تغییرات
نه تنها بازتابی از هویت اسلامی جدید بود، بلکه به نمادی از پیروی از اصول دینی و اجتماعی نیز تبدیل شد. اما این تحول همراه با چالش‌هایی نیز بود. با اجرای قوانین سختگیرانه برای حفظ حجاب، زندگی روزمره زنان تحت فشار و نظارت شدیدتری قرار گرفت. گشت‌های ارشاد به عنوان نهادهایی برای نظارت برای رعایت حجاب وارد عمل شدند و این امر باعث شد زنان ایرانی در مواجهه با گشت‌ها با مشکلات و آزارهای مختلفی روبرو شوند. فشار و نظارت‌های مداوم باعث شده که پوشش زنان به میدان نبردی تبدیل شود، جایی که هر اشتباهی ممکن است عواقب جدی مانند جنبش مهسا امینی به دنبال داشته باشد. این شرایط داستانی از مبارزه و مقاومت و شجاعت زنان و دختران ایرانی را در دل خود دارد که برای حق انتخاب پوشش خود وارد جنگی تمام عیار با نهادهای حکومتی شدند و این نشان دهنده تنش‌های عمیق میان هویت فردی و الزامات قانونی است. با توجه به بررسی تمام این موارد، چگونه میتوان قوانین کشور را به نحوی شکل داد که کمترین میزان استحکاک را با نظر مردم داشته باشد و هیچ نزاع فرهنگی با مردم ایجاد نکند؟ نظر خودتون رو در بخش کامنت ها برای من بنویسید. مشاهده تحول پوشش زنان ایرانی از دوران باستان تا امروز گواهی است بر تعامل پیچیده میان مذهب و فرهنگ و سیاست. هر دوره تاریخی نه تنها تغییرات در ظاهر پوشش را به همراه داشته، بلکه به عمق هویت فرهنگی ایران نیز افزوده است. از شکوه امپراتوری‌های باستان تا تحولات معاصر، این داستانها به ما میگویند که پوشش زنان ایرانی فراتر از یک موضوع ظاهری بخشی از تاریخ زنده و در حال تغییر این سرزمین است. برای درک کاملتر این روند و کشف بیشتر درباره نقش پوشش در شکلگیری هویت فرهنگ ایرانی با من در ادامه این سفر تاریخی همراه باشید.